امروز میخوام یه کوفته کباب خوشمزه درست کنم که خیلی راحت‌تر از کوبیده است. بدون دردسر سیخ ولی همونقدر خوشمزه و جذاب. به گوشت چرخ کرده، جعفری خرد شده، پیاز رنده شده که آب اضافیش رو گرفتم، فلفل دلمه‌ای قرمز رنده شده که بازم آب اضافیش رو گرفتم، همراه 2 حب سیر خرد شده اضافه کردم. حالا وقت اضافه کردن ادویه هاست که شامل زردچوبه، فلفل سیاه، ادویه کاری، بیکینگ پودر، پودر سوخاری و نمک هستش. همه ی مواد رو خوب ورز دادم تا بافت کباب کامل منسجم بشه و موقع پخت نریزه. نیم ساعت گذاشتم داخل یخچال تا حسابی مزه‌دار بشه. برای این کوفته کباب خوشمزه نیاز به یه پلوکته خوشمزه هم داریم که همزمان با همدیگه آماده میشن. بهش پودر تخم گشنیز، پودر زیره، زردچوبه، نمک و چند دونه هل که حسابی برنج رو معطر میکنه اضافه کردم. مقداری هم روغن و آب که روی سطح برنج رو بگیره ریختم. اول کاغذ روغنی گذاشتم، بعد فویل هم کشیدم که داخل فر بخار کنه و برنج به خوبی دم بکشه. از مایه گوشتی برداشتم و توی دست گردش کردم و با نوک انگشتام فشار دادم تا فرم بگیره. کوفته کباب ها رو روی توری فر گذاشتم تا خوب بپزن. آب پیاز و فلفل رو با کمی روغن مخلوط کردم تا روی کباب ها رومال کنم و خوشمزه تر بشن. موقع پخت یه بار کباب ها رو برگردوندم و دوباره رومال زدم تا خوش رنگتر و آبدار بشن. بعد از پخت روی کباب ها کمی کره زدم تا براق و خوش عطر بشن. واقعاً هرچی از عطر و طعم این کباب بگم کم گفتم. پیشنهاد میکنم حتما یه بارم شده درست کنید و کنار عزیزانتون نوش جان کنید. اگه عطر این غذا به دلتون نشست لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.